مگه دیوونه شدی؟ نمیدونم نیوشا. فقط حس میکنم همین یه راهو دارم که میتونم جمالو پیدا کنم. واقعا از کارات تعجب میکنم. دلت نمیسوزه؟ متاسفم. منم خیلی تأسف میخورم. به خاطر هر تصمیم احساسی که میگیرم تأسف میخورم. نباید همچین کاری با بابام میکردم. هوری، تو داری اینو میگی؟ نیوشا، بابام دقیقاً چاره ای نداره. اصلا فکرشو نمیکردم. ولی تو دقیقا همون جوری هستی که فکر میکردم. دیوونه. فکر کردی زندگی مسخره بازیه؟ اول که عصبانی میشی و با اون پسره دو بشک اون پسره دو دل میری عقد میکنی. بعد الان قاطی کردی و میخوای به پسره خانواده قاچاقچی آره بگی و ازدواج کنی؟